سلام آرسپیا، خوش اومدید به ویدیو دیگه از گیم پلی بازی مورتال کمبت و اینکه میخوایم امروز از بازی مورتال کمبت لذت ببریم. گیم پلیشه بریم که ببینیم میتونیم چیکار کنیم دیگه. چون آهنگی هم داره. خب ترمیناتور رو انتخاب کنیم. نه میریم با دو تا دشمن. خودتون میدونید دیگه دشمن اسکورپین کیه؟ ساب زیرو. خب دو تا اصلیاشو برمیداریم و میریم برای این زمینه. اسم زمینه. خب میریم برای بازیمون. به نظرتون من میبرم یا ساب زیرو؟ اطلاع دارم. خب اینو اول زود بگم بچه، اینجا خیلی ها نمیدونن که اینجا همین قدرت هاست. اینا از اینجا میتونید شما قدرتتون رو بزنید. مثلا اینجا گفته چپ راست مربع. ما برای شما چپین و چپ راست مربع میزنید. با اینا تون باید بزنید. بعد مثلا شلیک میکنه. خیلی اینو نمیدونن ولی بدونید الان منطقی بود. ببین وایسی اوف الان نکنه چپ راست مربع زدم. اصلا این دیگه چی داره؟ ببینید الان من پایین راست ضربه رو زدم. خدا ایه من دوستی خدا بیام. سخته. آره من اشکال نکردم. خودیسه اوی این تبره که میندازه خیلی بده. سخته. نه فینال. آره بردم. آره بچه ها اگه اینو بلد نیستیم برید استوک کنید بازی ها. برید اولی موولیز بعد برید فینیشرز. این اولیه رو حفظ کنید بزنید ببینید چیکار میکنه. الان براتون میزنم ببینید چیکار میکنه.
نه نشد. ولی خودتون بزنید دیگه. من سعیم کردم ولی نشد. حالا شما هم سعیتون رو کنید. لایک و سابسکرایب هم یادتون نره. خدافظ.